سلام دوستان عزیزم. خب آقا اومدم کجا؟ اردبیل. آره دیگه اومدم اردبیل با خانواده. الان اومدیم اردبیلیم. خیلی شهر باحالیه، آدماش واقعا میدونی وقتی باهاشون برخورد میکنی، چه میدونم آدرسی میپرسی، هم صحبتی میکنی، با مثلا پارکینگ داره، با دکه داره، حس خوبی ازشون گرفتم. آدمای دوست اردبیلی من نداشتم فکر کنم، ولی خب آدمای خوبی هم، چیزی که من تا الان دیدم. خدا شکر دیگه. پدر و مادرم رفتن مسجد نماز بخونم. منم از قبل شنیده بودم که یکی از دوستام اومده بود به اردبیل، تعریف حلواسی هاشون رو خیلی میکرد، میگفت چیز باحالیه. دیگه الان دارم میرم سمت بازار آلی قاپو، همچین چیزی فکر کنم که بورس حلواسیه. یا دارم میرم اونجا بخرم، تست کنم، حسابی هم اضافه وزن پیدا کردم، ولی خب بیا بریم تستش کنیم دیگه. انشالله تغذیه‌ام دوباره ردیفش میکنم. خدا شکر. و هوا واقعا عالیه، نه سرده نه گرمه. توکل به خدا. برگام واقعا جای خیلی باحالیه. همین سمت بازار مخصوص حالا همین سوغات اردبیل و این همین حلوای سیاه و خیلی باحال. حالا میگیرم بالا، شما ببینید یه مسجد طوره، خیلی خوشگله. سریعتر شو دیگه، دور تا دور هم مغازه است و از همین سوغاتی های اردبیل حلوای سیاه. تازه من اولش هم نرفتم، خب خیلی قشنگ بود به شکل، واقعا لذت بردم. بازارش خیلی قشنگ بود به شکل. حلوا سیاه سید منه، از این میرم میگیرم، اسمش باحال بود. واقعا زیباست، واقعا زیباست. من سعی میکنم تو زندگیم زیبایی رو تحسین کنم، هر جا که واقعا زیباست بگم واقعا زیباست. و اینجا واقعا بازارش زیباست. خدا شکر. ذهن من هم داره الان بسیار مقاومت میکنه با فیلم گرفتن. خب واقعا موردی نداره از نظر منطق خودم. کسی خوشش نیامد هشدار میده و ما فیلم نمیگیریم. خیلی منطقیه، خیلی منطقیه. و ملت هم که نگاه میکنم، خب نگاه کنم، من هم باشم نگاه میکنم. واقعا بازارش خیلی زیباست. این هم یه مسجد طوره، واقعا زیباست. اردبیل واقعا جای قشنگی. این بغل هم دیگه همه حلوای سیاه هم دیگه بیشتری ها، چون فکر می‌کنم دیگه خیلی معروفه، چون خیلی داره.
خب آقا اینم رسیدیم تهش دیگه، میخوره به خیابون. یه دوره کامل هم بزنیم. خب آقا اینم حلوای سیاه، حلوا سیاه معروف اردبیل. با یه چیزای پرسیدم، یه چیزای جوانه گندم و این داستان ها داشت دیگه. الان گرفتم و داریم تست بزنیم ببینیم چجوریه. خدای شکر جای بسیار زیبایی. خدای شکر. سلام ما اومدیم دریاچه شورابی. هم دریاچه داره هم مسیر پیاده روی شدم، هم وسایل شهر بازی. دریاچه خیلی بزرگیه، داخل خود شهر اردبیل هست. مسیر پیاده روی هم داره اینجا، قطار مسافربری هم داره.
ما شدیم راننده. تا ایستگاه بعد منزل. ماشینش هم برقیه. ماشینش هم برقیه. آه